سلام به همه. تو این ویدیو قراره بچه در مورد خود تیبل ویو صحبت کنیم. خب تو ویدیو قبلی ما اومدیم در مورد مدل صحبت کردیم، بخش مدل ویو، که خب 3 تا مدل داشتیم به صورت فلت اسکیما، استار اسکیما که بهترین مدلمون بود و استنفلگ اسکیما که تعداد تیبل های زیادی رو، یعنی شاخه های زیادی به تیبل های دوممون اضافه میشد که اگر ویدیو رو ندیدید لینکش بالا قرار میگیره که میتونید از اون استفاده بکنید. اما تو این ویدیو قراره در مورد خود بخش تیبل ویو صحبت بکنیم. تو بخش ویژوالیزیشن ما دیگه از بخش پاور کوئری اومدیم بیرون. بریم با هم دیگه توی نرم افزار در مورد این تب و مواردی که بهمون میده صحبت بکنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیوها علاقه‌مندی ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنی و اون دکمه زنگوله رو بزنی که اگر ویدیوی جدیدی اومد حتما مطلع بشی و اون ویدیو رو ببینید. بچه این سری ویدیوهایی که دنباله داره و به صورت زنجیروار به هم وصله و حتما باید ویدیو قبلی رو دیده باشید که وارد این ویدیو بشید. اگر ندیدید تو پلیلیست هست، میتونید ازش استفاده بکنید و ویدیوها رو ببینید. همونجور که دارید میبینید ما خب تو بخش ویژوالیزیشن بخش‌های مختلفی داریم، از جمله مدل ویو که رفتیم توی مدل ویو و تو ویدیو قبلی کامل در موردش صحبت کردیم. اما تیبل ویو جاییه که شما میتونید فرمول‌های محاسباتیتون رو روی ستون‌های به جداولتون تزریق کنید، شرطی بذارید و خروجی رو روی جدول ببینید. خب وقتی که روی تیبل ویو قرار میگیرید، روش کلیک میکنید، بالا بخش هوم، هلپ و تیبل تولز هست. توی تیبل تولز خب اسمش رو میتونید همینجا تغییر بدید، اسمش رو عوض بکنید. بخش ریلیشنشیپس هستش که خب اون جدول ارتباطیت رو بهت میده که خب من توی یه جدول دارم، این بخش الان برای من خاموشه. نیو میجر، کویک میجر، نیو کالم و نیو تیبل، هر کدوم از اینها به چه دردی میخورن؟ بچه‌ها تفاوت بین میجر و کالم رو توی ویدیوهای بعدی حتما در موردش صحبت میکنیم، ولی خب جفتش برای شما میتونید توی هر جفت اینها فرمول‌های محاسباتی بنویسید، ولی نحوه استفادهشون کاملا با هم متفاوته. بخش کالم ها جاییه که ما میایم فرمولی رو مینویسیم بر اساس شرایطی که هست و خروجی رو روی اون ستون تو همون تیبل به ما نمایش میده. و نیو تیبل به شما این قابلیت رو نرم افزار میده که بر اساس فیلترهایی که روی دیتاهاتون قرار میدید یک جدول جدیدی رو براتون تولید میکنه که میتونید از اون جدول استفاده بکنید. خب ببینید من اینجا زیر مجموعش پروداکت، پروفیت، کوانتیتی و سیلز رو دارم. رو هر کدوم از این زیر مجموعه تیبل که کلیک میکنیم کالم تولز باز میشه. ما قبلا رو خود تیبل کلیک کرده بودیم که فقط تیبل تولز رو داشتیم، ولی وقتی روی خود فیلد های جدولت کلیک میکنی که اینجا سلکت میشه بهتون کالم تولز رو میده. جدول، سیلز، تایپش، هول نامبر، عدد صحیح، فرمت نمایشیش چی باشه و این پایین آپشن هایی رو دارید که آپشن های نمایشیه. اینجا شما میخواید عدد فروشتون 3 تا جدا بشه. اگر عددتون بزرگ باشه خب از بخش فرمت این کاملا قابل پیاده سازیه. اما چی؟ اینجا توی بخش پروپرتیز شما دسترسی دارید به چی؟ ببینید من به صورت کلی وقتی از سیلز استفاده میکنم توی ویژوالیزیشن هم میاد به صورت سامرایزیشن نگاه میکنه، یعنی سام میکنه و من اینجا میام اینو میذارم روی حالت دون سامرایز، میگم وقتی ازش استفاده کردم دیگه مجموع رو به من نده،
اینجا میتونید بهش بگید چی؟ میتونید بهش بگید آقا بیا این رو روی اوریج قرار بده. هر وقت من استفاده کردم بیا از اوریج برای من استفاده بکن. اینجا بخش های کاتگوری، دیتا کاتگوریش بخشیه که بچه شما توی شیپ فایل هایی که میاری تو بخش کاتگوری مثلا استیت پروینس رو اینجا باید براش تعریف کنید که این از جنس ژئو است و توی کاتگوری استیت پروینس قرار میگیره. این حالت نقشه هستش که من آوردم. سورت بای چی؟ سورت بای به شما این قابلیت رو میده که این ستون رو سورت بکنید با یک ستون دیگه. چه زمانی به درد ما میخوره؟ ما تاریخ فارسی داریم، بعد میخوایم این تاریخ فارسی مثلا ماهای فارسی فروردین، اردیبهشت، خرداد، تیر، مرداد و تا اسفند رو وقتی میاریم ازش استفاده میکنیم، چون بر اساس سیلز داره میچینه در همه، یعنی جاهای ماها کاملا درست نیست و جابجا افتاده. اینجا میتونید شما این رو سورت بکنید بر اساس اعداد ماهات که وقتی تو ویژوالایزیشن استفاده میکنید دیگه با خیال راحت همون ترتیب رو براتون نگه میداره. بخش گروپ بای چی؟ شما اینجا میتونید یک گروپی ایجاد بکنید. برای مثلا بیاید گروپ های ساعتی ببندید. فروشتون از ساعت 13 تا 13:59 10,000 تا تراکنش داری و نمیخوای که انقدر ریز به موضوع نگاه کنی و نیاز داری که ویژوال دیزره یه پله بیاد بالاتر دیگه، نره دقیقاً توی دقیقه ها و فروش دقیقه ها رو نشون بده، چون تو مبحث ویژوالایزیشن یه ذره به هم ریختگی ایجاد میشه. اینجا میتونید از گروپ استفاده بکنید و فروشتون بذارید برای فروش ساعت 1. بخش ریلیشنشیپ داره دوباره که خودش برمیگرده به مبحث ارتباطی و اون فیلد ارتباطی، و نیو کالم داره که میتونید یک فرمول محاسباتی ایجاد بکنید و نتیجه رو تو همون تیبل ببینید. این مواردی که خب توی تیبل ویو وجود داره و ما میتونیم ازش استفاده کنیم. تو ویدیو بعدی میخوایم در مورد اگریگیشن فانکشن ها صحبت بکنیم، بتونیم فرمول هامون رو پیاده سازی بکنیم و نتیجه رو روی تیبل ببینیم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.